سلام، امروز میخوایم با همدیگه یه نون خیلی خوشمزه درست کنیم. اسم این نون هست کالیبریز. یه نون ایتالیایی خیلی خوشمزه است. با هم بریم که بهتون نشون بدم چجور درستش کنین. عاشق این نون میشین حتما اگه نشین مواد لازم برای درست کردن این نون: آرد سفید، خمیر مایع، نمک، آب و آرد سبوسدار یا آرد سمولینا. آرد و نمک رو با هم مخلوط میکنیم. خمیر مایع رو بهش اضافه میکنیم و مخلوطشون میکنیم. آب رو به مخلوط آرد اضافه میکنیم و با قاشق هم میزنیم. باید به شکل یک مایع چسبنده در بیاد. بعد در ظرف رو میبندیم و دمای اتاق به مدت 7 تا 8 ساعت میگذاریم که موادمون تقریبا 2 برابر بشه. در ظرفمون رو ور میداریم و با دست خمیر رو یه ورز ملایم میدیم. حدود 7-8 بار باید خمیر رو برگردونیم. توی یه ظرف دیگه نصف آردمون رو میریزیم و خمیر رو روش برمیگردونیم. بقیه آردم میریزیم روی خمیر و مطمئن میشیم که تمام سطح خمیر با آرد پوشونده شده. دوباره در ظرف رو میبندیم و به مدت 45 دقیقه دیگه تو دمای محیط نگهش میداریم. الان فر رو دمای 450 درجه فارنهایت یا 230 درجه سانتیگراد میذاریم. یه قابلمه مناسب هم توی فر میذاریم که کامل داغ بشه. حواستون باشه که در قابلمه‌تون شیشه‌ای نباشه و دستگیره پلاستیکی هم نداشته باشه. فرمون که داغ شد، بعد یه کاغذ شیرینی پزی ته قابلمه میذاریم و خمیر رو خیلی آروم درون قابلمه برمیگردونیم. در قابلمه رو میبندیم و میذاریم توی فر. این باید 30 دقیقه با در بسته توی فر بپزه. بعد از 30 دقیقه در قابلمه رو بر میداریم و دوباره میذاریم که 20 تا 25 دقیقه دیگه هم توی فر بپزه. خب نونمون آماده است، قشنگم استراحت کرده. الان وقتشه که ببریمش. بازم ببرم؟ نه
خب چطور بود؟ عالی بود. خیلی خوشمزه، درست کنید حتما ازش لذت میبرین. لایک و سابسکرایب یادتون نره، ویدیو رو با دوستان و فامیلتون شیر کنید، کامنت برامون بذارین، خیلی خوشحال میشیم. این هم درست کنین، گارانتی خوشمزه است. تا هفته بعد، خداحافظ. پیس.